روزتون بخیر. امیدوارم عالی باشید. چند دقیقه منتظر میمونیم که عزیزان تشریف بیارن. خوش اومدین. بریم ادامه کتابمون رو بخونیم. تنفسمون رو داشته باشیم اول. ادامه صحبت در واقع در مورد پیاده روی بود. گفتن سوالاتتون آخر کار جواب میدم. فقط الان یه سوال پرسیدن که واسه افراد روماتیسم مفصلی هم رژیم داریم. بله، برای همه افراد با هر شرایطی ما رژیم غذایی داریم. در 2 سال اولی که در پاریس تحصیل میکردم، تعطیلات آخر هفته را از برج ایفل تا سوربن از مسیر دیگری غیر از مسیر رفت و آمد مردم پیاده میرفتم. از مسیری میرفتم که مغازه های شیرینی فروشی را نبینم. آخر هفته ها من و هم اتاقیم که شهرستانی بودیم با چشمان بهت زده و از حدقه در آمده پاریس را میگشتیم تا همه جای آن را کشف کنیم و یاد بگیریم. روزهای شنبه هم به پیاده روی در محله ها و باغ ها یا کنار ساحل سن می رفتیم. اغلب بین 6 تا 8 مایل راه می رفتیم و فقط برای نهار و بستنی خوردن در ساعت 5 بعد از ظهر توقف می کردیم. این پاداش کوچک آخر هفته ما بود. آخر راه ما به جزیره ایل سنت لوئیس ختم می شد. ما شهر را بهتر از خود اهالی پاریس می شناختیم. پیاده روی ذهن من را باز می کرد. هر وقت احساس می کردم که کشمکش ها و تنش هایم پایان یافته است و در زمان آسودگی این کار را انجام می دهم، چون جسم نیز به دنبال و پیرو ذهن باید به تفریح بپردازد. این نوع افراط‌گرایی خاص است. این لحظات یعنی زمانی که شخص از ماهیت و زندگی خود آگاه می شود، درست مثل تصاویر، اطلاعات و احساسات و رویدادهای دیگری را که دنیا سعی در تحمیل آنها به ما دارد، همگی از دست می رود. باید یاد بگیریم که در این فضا احساس راحتی کنیم و آرامش داشته باشیم. امتحان کنید انجام دادن این کار انگیزه دروغ گفتن و گول خوردن خود و فرار از این حرکت را کاهش می‌دهد. شما نمی‌خواید اینطور باشید؟ ببینید، وقتی که ما ورزش می‌کنیم باعث میشه که ذهنمون باز بشه، باعث میشه که فعال بشه و در واقع بخوایم بهتر روی مسائل تمرکز داشته باشیم و بیشتر بتونیم با دقت در واقع کارا رو انجام بدیم. حالا ورزش میتونه نوعای مختلف باشه، پیاده روی باشه یا خیلی از کارهای دیگه که شما انجام میدید. حالا در ادامه در مورد با پله راه رفتن هم صحبت میکنه و در واقع اینکه ما بخوایم به جای آسانسور از پله استفاده کنیم هم خیلی میتونه به ما کمک بکنه. خب خیلی طولانی نمیکنم مبحث امروز رو، و همینجا اکتفا میکنم و در واقع اگه سوالی دارید بپرسید، من پاسخ بدم. سوالی که من امروز دارم ازتون اینه که جایزه‌ای که این فرد، جایزه کوچیکی که با دوستش در واقع استفاده می‌کردن چی بود؟
عصر میرفتن چی میخوردن؟ الان تهرانم. آره. بستنی آخر هفته. آفرین. مایا هر سری، مایا و آسیه برنده‌های اصلی مونن. بقیه هم فعال باشید. آفرین ستوده. مایا و در واقع آسیه جان، شما که جز افراد خاص و ثابت ما، ستوده جان هم برنده هستن. ستوده جان عزیزم، شماره تماس و اسم فامیلتون رو بفرستید واسه پشتیبانی. برای مایا و آسیه هم دیگه یه هدیه جداگونه در نظر گرفتم. دوره ماساژ لاغری رو بهتون هدیه میدم. به پشتیبان بگین. چرا حضوری ویزیت نمی کنم؟ مطبمون فعاله، شما میتونید برید از مطب استفاده بکنید و دستگاه لاغری و دستگاه آنالیز استفاده کنید، ولی چون تعداد افراد خیلی زیاده، من در واقع اینکه بخوام تک تک ویزیت بکنم امکانش نیست. کارگاه های حضوری و جلسات حضوری برگزار میکنیم. موفق باشید. انشالله که روز خوبی داشته باشید. فعلا باهاتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.